محبوب جان، ای جان من جانم فدات، ای آسمانم رهنمای و غمگسارم، مهربان و خنده آرم، آفتابم دوست دارم. ستونی من پدر جانم، تو بودی جان پدر جانم. سخنهای تو هر لحظه چو می آیند بر یادم، زی چشمانی که بر من داده ای سوختند، می سوزند مثل لاله در آتش. وجودم وولخان گشته که می سوزد هر لحظه، که حتی یخ نتوان کرد خاموش سوز این آتش. میرفتی تنهایم من، تو سیر نمایی من و مهتاب تو ماندیم تنها، دوستدار و غمگساری من. که می جویم هر دم من بوی عطری مهین تو، بوی گل است که ما را مست می کند، که گریان می شویم مویان. پدر جانم بار است، باری غمگسار است. سری خود می زنم بر این طرف بر آن طرف، می جویم جستجویت می کنم آخر. هوا سرد است و یادم که در سردی تو خواهش داشتی از من. بگیر و بار بر تا جان خود خوردم پسر جانم. التجایم از خدا این است که جایم گرم تر، رفشنده تر، گوشادتر باشد. راد شاد باد پدر جانم. سخن بسیار اما من نمیتوانم تو را یافتن. کجا هستی؟ نمیایی؟ بیافتم راه نزدت، فقط یک راه که میبینم تو را در آن. به خود سؤال کردم که قیامت می شود. به خود سؤال کردم که قیامت می شود. سؤال کردم که باز باشیم یک جا، سرجم نزدی تو مثل روزهای پیشین ایام. که باز باشیم یک جا، سرجم نزدی تو مثل روزهای پیشین ایام. محبوب دل، محبوب جان، ای جان من جانم فدات. سلام باشید. واقعا هم باید بگویم که